قومای گل سلام. در ریزگی خمک دن کتاب خوانده بودم در نام داستان راستان و کلو خوش مماده بود. دیگه آدم مطلب بچای ریزه کسته ریزه ساده استوریا را کسته خوش شمایه. دیگه امروز ما دوباره یک سپیش چی می کتاب تیر شد. ما گفتم که برای اولتای ریزه ما کسته بخوانم و لیکنی ترسته که بعضی قومایی که مطلب بعضی از قوما رنگیز ما فارسیش کمزوره دیگه اونا کسته ضرورت میشه که اون چیزایی که در فارسی لیکاشته اونا کم ترجمه شنه. دیگه ما کسته گفتم یک چند استوری زیر ما شیر کنم و اور کسته در حاضرکی کسته ترجمه شیرم بگم. دیگه برای زی ویدیو و استوری که ما سلیکت کردم استوری نمبر 10 نام کتاب داستان راستان. رایتری کتاب است آیت الله مرتضی مطهری کسته. خب موری طرف استوری کسته اول ما در فارسیش میکسته میخوانم. امام باقر محمد ابن علی ابن الحسین علیه السلام لقبش باقر است. باقر یعنی شکافنده. به آن حضرت باقر العلوم میگفتند یعنی شکافنده دانشها. مرد مسیحی به صورت سخریه و استهزاء کلمه باقر را تصحیف کرد به کلمه بقر یعنی گاو. به آن حضرت گفت انت بقر یعنی تو گاوی. امام بدون آنکه از خود ناراحتی نشان بدهد و اظهار عصبانیت کند با کمال سادگی گفت نه من بقر نیستم، من باقرم. مسیحی تو پسری زنی هستی که آشپز بود. باز امام در جوابش میگه شغلش این بود آر و ننگی محسوب نمی شود. اینال برای زو قومایی که فارسیش کست کمزوره زردی ترجمه داره برای زو کست در حاضرگی ترجمه منم. امام محمد باقر علیه السلام کست لقبش باقره. باقر یعنی شکافنده. یعنی اگر مور کست در منی مادرن چیزا بگی انالایزر. به آن حضرت باقر العلوم میگفتن یعنی شکافنده دانشها. مطلب چی است که حضرت امام محمد باقر کست انالیتیکل پاور داشته یا مطلب کریتیکل تینکر بوده. خب یگو روز کسته یگو مردی مسیحی کسته میخواه امام محمد باقر کسته تخمره کنه. همزو خاطر کسته نام لقب امام محمد باقر از باقر در بقر چنج ده. بقر در عربی کسته گوره مگه. همزو خاطر و امام محمد باقر رو مگه انت بقر یعنی تو گاوی. بس امام کسته در جواب زو کسته کو مطلب سختن هم شه خلاصه گپ دیگه و در سادگی جواب میده مگه ما بقر نیم ما باقرم. بازو مرتکه مینگرنه که مطلب ما که نام زیر بدلی کدم از خاطر چنج نام خوی سوخته نشد. بازو کسته 2 منت تریک را یوز منه و دننیش کسته میچسبه و چرکی شاید مادر ازو کسته مادر امام محمد باقر کسته شاید کوک بوده یا آشپز که مو در فارسی آشپز مگید انگلیش مادرن دیگه مو کسته کوک یا شیف مگید. نمزه خاطر بازو مگه کسته تو بچه کوک هسته یا بچه آشپز هسته. بس امام کسته ده جواب ازو مگه آشپزی کسته پروفیشن ازو بود جاب ازو بود و جاب کسته چی تایپ جاب تو منی ازو کسته ننگ و آر نی هسته.